با درود به شما دوستان گرامی. بنده پارسال درباره ساخت دوربین مخفی یک فیلم ساخته بودم و از اونجایی که شما عزیزان نظرات مثبتی نسبت به اون ویدیو داشتید، تصمیم گرفتم یک ویدیوی با کیفیت‌تر در این زمینه بسازم. اگر اولین بار هست که کانال بنده رو تماشا میکنید، بهتون پیشنهاد میکنم که فیلم‌های پلیلیست فلزیاب رو هم ببینید. لینکش رو داخل توضیحات براتون گذاشتم. خب، لوازمی که برای ساخت این دوربین نیاز داریم: دو تا آیسی به شماره های BA621 و B64، یک دوربین سونی، یک سوکت کارت SD، یک کریستال 20 مگاهرتز و چند تا مقاومت. برای ساخت اول یک سیم به پایه 16 دوربین لحیم کنید و اون رو طبق تصویر به پایه اول آیسی یک لحیم کنید و بعد پایه یک دوربین رو با یک مقاومت 2.2 کیلو به پایه 6 آیسی لحیم کنید. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. و بعد سوکت کارت استی رو از طریق این دوتا مقاومت به پایه های 2 و 5 آیسی لحیم کنید. بعد کریستال رو به پایه 2 و 4 لحیم کنید. در اینجا من یک LED گذاشتم تا هنگام فیلمبرداری کیفیت بیشتری داشته باشه. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. حالا پایه های 8 و 9 و 10 آیسی 2 رو به پایه های 8 و 9 و 10 آیسی 1 لحیم کنید. و در آخر سیم‌های تغذیه رو لحیم و یک بار مدار رو روشن کنید. حالا نوبتی هم که باشه نوبت تست کردن کامل مداره. اول کارت استی رو داخل سوکت بذارین و بعد ضبط کردن تصویر شروع میشه.
ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید. و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد، بدرود.